عالم رسول اعظم به همه امت اسلامی. فاصله ها بعضی قومی است، بعضی نژادی است. به نظر من اونی که امروز بیش از همه باید روش تکیه کنیم مسئله مذهبی است، شیعه و سنی. نباید بگذاریم اختلاف عقیده و اختلاف مذهبی به تنازع کشیده بشه، نباید بگذاریم. بنده یه روز گفتم شیعه انگلیسی و سنی آمریکایی. اون تشیعی که ارتباط به MI6 انگلیس داشته باشد، اون تسننی که مزدور CIA آمریکا باشد، نه اون شیعه است نه اون سنی است، هر دو ضد اسلامند. بعضی خیال کردن که ما که میگیم شیعه اینجور تبلیغ کردن به دروغ که شیعه انگلیسی یعنی شیعه‌ای که ساکن انگلیس. نه، شیعه انگلیسی ممکنه در خود کشور اسلامی باشه، مثل داعش و مثل وهابی‌ها و امثال اینا که دعوا درست میکنن. اینها اسمشون مسلمانه اما در خدمت دشمن حرکت میکنن.